فکر میکنین سریعترین چیزی که انسان ساخته چی بوده؟ شاید بگین موشک یا حتی ماشین‌های فرمول 1. اما من اینجا میخوام پرنده سیاهی رو بهتون معرفی کنم که با سرعتی بیش از 3 برابر سرعت صوت میتاخت. جوری که نه تنها هیچ موشکی توان تعقیبش رو نداشت، بلکه حتی هیچ راداری هم قادر به ردیابی اون نبود. هواپیمایی که به معنای واقعی کلمه یک افسانه بود. اواسط دهه 50 میلادی و در بحبوحه جنگ سرد، ایالات متحده در حال برنامه‌ریزی برای ساخت یک هواپیمای فوق سری بود که جای هواپیمای جاسوسی U-2 رو بگیره. هواپیمایی که به این منظور ساخته شد یکی از خاص‌ترین پرنده‌های قرن 20، سریع‌ترین هواپیمای جاسوسی تاریخ، لاکهید SR-71 بلکبرد یا همون پرنده سیاه. در این ویدیو قراره به بررسی این غول بزرگ صنعت هوانوردی بپردازیم و در انتهای ویدیو هم میپردازیم به روزی که کره شمالی تصمیم میگیره به سمت این هواپیما موشکی رو شلیک کنه و اتفاقاتی که در ادامه اون رخ میده. پس تا پایان همراه من باشید. هواپیمای SR-71 بر اساس لاکهید A-12 و لاکهید YF-12 ساخته شد و طراحی اون مدیون مهندسی به نام کلی جانسونه. سرعت پرواز عادی این هواپیما 3.3 ماخ در ارتفاع 24,000 متری بود، یعنی سرعتی بیش از 4,000 کیلومتر بر ساعت و از این نظر سریعترین هواپیمای سرنشیندار جهان لقب گرفت. البته نورس امریکن X-15 تقریباً 2 برابر اون، یعنی حدود 6 ماخ سرعت داشت، ولی چون به تنهایی قادر به برخاستن از بان نبود و باید از زیر بال هواپیمایی دیگر بلند میشد، در رده هواپیماهای استاندارد قابل پرواز قرار نمی گرفت. مشکل اصلی در طراحی این هواپیما حرارت تولید شده در سرعت‌های بالا بود. در نتیجه استفاده از مواد معمول در ساخت بدنه این هواپیما ممکن نبود. به همین دلیل در ساخت بدنه SR-71 از تیتانیوم استفاده شد که مقاومت بسیار بالایی در برابر گرما داشت. بعد از ساخت نوبت به پرواز دادن این هواپیما میرسه. خدمه ی هواپیمایی که میتونه در ارتفاع 26,000 متری پرواز کنه با 2 خطر اساسی دست و پنجه نرم میکرد. اولی هوشیار ماندن در ارتفاعات بسیار بالا و دومی زنده ماندن در صورت پیش آمدن شرایط اضطراری و اجبار به اجکت شدن خلبانه. خلبانان این هواپیما برای مقابله با فشار بسیار کم و کمبود اکسیژن در ارتفاعات بالا باید لباسهای خلبانی مخصوص فشار می پوشیدند. نکته جالب در مورد اتاقک خلبان این هواپیما اینه که تجهیزات کامپیوتری در زمان طراحی و ساخت پرنده سیاه که به اواخر دهه 50 و اوایل دهه 60 برمیگشت وجود نداشت. بنابراین اتاقک خلبان این هواپیما کاملا آنالوگ یا همون دستی بود. پرنده سیاه میتونه در ارتفاع بالا به سرعت 3.5 ماخ دست پیدا کنه. در این سرعت دمای سطح هواپیما در اثر اصطکاک با هوای کم موجود به 260 درجه سانتیگراد میرسه. اگر سیستم تهویه هوای مناسبی در هواپیما وجود نداشته باشه، این دمای سطحی میتونه در داخل کابین خلبان دمایی برابر 120 درجه ایجاد کنه که برای خلبان مرگباره. اما پرنده سیاه از یک مبدل حرارت استفاده میکنه که این گرمای سطحی رو به سوخت منتقل میکنه تا به دمای احتراق نزدیک بشه و در نتیجه هدر رفته انرژی کاهش پیدا کنه. 3511 مأموریت جاسوسی از تجهیزات نظامی، تحرکات نیروها و سیلوهای هسته‌ای اتحاد جماهیر شوروی در طول جنگ سرد برای پرنده سیاه در نظر گرفته شد. تجهیزات جاسوسی این هواپیما به اون اجازه میداد در ارتفاع 24,000 متری از سطحی برابر 260,000 کیلومتر مربع در هر ساعت تجسس کنه. اندازه بزرگ این هواپیما به خاطر نبود قطعات و تجهیزات دیجیتال در دهه 60 بود. تمام تجهیزات مورد نیاز هواپیما اندازه‌های بزرگتر از نمونه‌های دیجیتال امروزی داشتند. از 32 هواپیمای ساخته شده از این مدل 12 فروند از بین رفتند، اما هیچ کدوم بر اثر آتش دشمن سقوط نکردند.
اگر خلبان SR-71 باشید، تنها کاری که لازمه برای فرار از انفجار و برخورد موشک انجام بدید اینه که نیروی پیشران هواپیما رو افزایش بدید تا کم کم موشک از نظرها ناپدید بشه. دقیقاً مشابه اتفاقی که سالها پیش در آسمان کره شمالی برای این هواپیما اتفاق افتاد که در انتهای این ویدیو به اون اشاره خواهیم کرد. بدون شک پرنده سیاه از زمان خودش بسیار جلوتر بود، اما به دلیل نبود تکنولوژی‌های بسیار در دهه 60 بسیاری از نقایص طراحی اون بدون راه حل باقی موندن. پرنده سیاه با تمام مزیت‌ها و نقاط قوتش هواپیمای بسیار گرانی بود. در آن زمان هر فروند SR-71 حدود 34 میلیون دلار برای دولت آمریکا هزینه داشت که رقم بالایی محسوب میشد. ناوگان این هواپیما در نیروی هوایی آمریکا در سال 1989 بازنشسته شد. کمی بعد در سال 1993 برای انجام عملیات‌هایی در خاورمیانه به کار بازگردانده شد و سپس در سال 1998 به کلی از کار کنار رفت. تمام مدل‌های آن به جز 2 فروند در موزه قرار دارند. این 2 فروند تا سال 1999 توسط ناسا استفاده شدند. اما شاید براتون جالب باشه که بدونین در سال 1981 یکی از هیجان انگیزترین روزهای تاریخ SR-71 رقم خورد. زمانی که بلکبرد در حال پرواز بر فراز کره شمالی بود، ناگهان سیستم‌های راداری هواپیما شروع به هشدار دادن کردند. سامانه‌های دفاعی کره شمالی روی هواپیما قفل و موشک‌های زمین به هوا شلیک شدند. اما خدمه بلکبرد به جای نگرانی و استرس، تنها کاری که کردن این بود که دستشون رو روی دکمه افزایش سرعت گذاشتن. در عرض چند ثانیه با سرعتی بیش از 4000 کیلومتر بر ساعت هواپیما از محدوده خطر خارج شد و موشک‌ها پشت سر اون منفجر شدند. به راستی که هیچ چیز نمیتونست این پرنده افسانه‌ای رو متوقف کنه. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه من بودین. اگر از این دست ویدیوها و مطالب خوشتون میاد، حتما کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین نفری باشید که از ویدیوهای ما مطلع میشید.